به نام خدا، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه هفتم استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در جلسات گذشته و جلسات اول و دوم ما آمدیم کلیت استراتژی خدمت دوستان بیان کردیم. در جلسه اول تشخیص و شناخت سطوح ولید رو با چرخش اسپنبی و زده شدن های و لو 52 رو بررسی کردیم و در جلسه دوم اومدیم به تاییدیه نقطه ورود از سطوح ولید با چرخش تنکانسن و چرخش اسپنبی توضیح دادیم که گفتیم در دو حالت داریم، دو حالت کلی داریم. موقعی که نقطه ورود در تایم پایین ما با روند تایم بالا ما همجهت مجازیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم و موقعی که وقتی که نقطه ورود ما در تایم پایین همجهت نیست با روند تایم بالا ما مجاز نیستیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم و بعد صبر کنیم که تایید چرخش اسپنبی رو بگیریم در تایم پایین. در جلسات بعد اومدیم چرخش‌های معتبر خدمت دوستان عرض کردیم. گفتیم چرخشی معتبر هستش که برای ما های و لوی حالا 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره جدید بزنه و چرخشی که در اثر از دست دادن های و لو باشه یا جابجایی های و لو باشه برای ما معتبر نیستش. در ادامه اومدیم گفتیم در کنار سطوح ولید ما میتونیم تاییدی ها داشته باشیم که کوموهای جامونده و چرخش‌های همزمانی که رود کراس ها میتونستن تاییدی هایی باشن در کنار سطوح ولید برای ما. و در جلسه ششم که جلسه قبل میشد خدمت دوستان اومدیم به تاییدیه و مفهوم حقیقت شکست ها و برگشت ها از سطوح ولید پرداختیم و گفتیم که سه حالت کلی رو داریم برای تایید شکست ها و برگشت ها از سطوح ولید با تنکانسن، با تایید تنکانسن. که حالت اول شکست سطوح ولید میشد، گفتیم بعد تنکانسن باید همراه کندل بیاد های و لو 9 دوره بزنه از سطح ولید ما که اون شکست برای ما از سطح ولید تایید بشه. در حالت دوم اومدیم برگشت ها و ریورس های تنکانسن از سطوح ولید رو بررسی کردیم و گفتیم موقعی که تنکانسن زیر یا بالای سطح ولید بچرخه و های و لو 9 دوره بزنه ما مجازیم وارد پوزیشن بشیم به شرطی که نقطه ورود ما در تایم پایین با جهت روند تایم بالا ما هم جهت باشه. و حالت سوم اومدیم عرض کردیم گفتیم موقعی که ما با چرخش اسپنبی تاییدیه ورود میگیریم در پول بکش که میتونه یه پول بک روندی باشه، گفتیم پول بک میتونه کندلی و روندی باشه. در حالتی که پول بک ما میتونه یه پول بک روندی باشه یعنی کراس تشکیل بشه و بعد بیاد تنکانسن به چرخه، ما در اون پول بک روندی با چرخش تنکانسن میتونیم وارد معامله یا پوزیشن بشیم. سه حالت کاربردی و مهم رو از تاییدیه ورود با تنکانسن رو در جلسه قبل خدمت دوستان عرض کردیم. در این جلسه که جلسه هفتم استراتژی سطوح ولید ایچیموکو هستش میخوایم به مفهوم تعادل در سطوح ولید اشاره کنیم. خب دوستانی که آشنایی دارن با ایچیموکو میدونن که شاید تعاریف متفاوتی از تعادل در حقیقت اشاره شده. حالا بعضی دوستان میان دره ها و قله های کومو یا جایی که فلت های تنکانسن و کیجنسن داریم یا حتی کراس ها و سویچ های کومو رو به عنوان نقاط یا محدودهای تعادلی یا برگشتی در نظر میگیرن. در استراتژی سطوح ولید ما میایم خود سطح ولید رو به عنوان محدوده تعادلی در نظر میگیریم. چرا؟ چون ما در حقیقت از سطح سطوح ولیدمون برگشت و ریورس داریم و تعریفی هم که از تعادل میشه یه تعریف کلی و کاربردی که بخوام خدمت دوستان بیان کنیم. و تعادل یعنی محدوده‌ای که ما اونجا تغییر فاز داریم، برگشت داریم، ریورس داریم، تغییر روند داریم، اونجا برای ما محدوده های تعادلی میشه. حالا هر جایی که محدود این حرکات اتفاق میفته رو میتونید به عنوان محدودهای تعادلی در نظر بگیرید. ولی وقتی در حالت کلی میاید سطوح ولیدتون رو مشخص میکنید و
برگشت ها و ریورس ها و تغییر روند ها رو از سطوح ولید مشخص میکنید، میفهمید که خود سطوح ولید ما در حقیقت میتونه همون سطوح تعادلی برای ما باشن. خب ما بخوایم به یک تعریف کلی و مفهومی از تعادل برای دوستان بیان کنیم، به این صورته که ما هر جا که روندمون از حالت صعودی به نزولی یا از حالت نزولی به صعودی تغییر فاز میده، ما میتونیم اونجا رو، اون محدوده رو، اون نقطه رو حتی به عنوان تعادل در نظر بگیریم. خب اینجا دوستان دقت کنید، اینجا ما تعادلمون نزولیه. چرا تعادل نزولیه؟ چون چیدمان اجزای ما نزولیه. خب قیمت بعد تنکانسن بالای قیمت، کیجنسن بالای تنکانسن و اینام زیر ابر کومو قرار دارن. خب این روند نزولی، تعادل ما هم نزولی میشه در حقیقت اینجا. و نقطه مقابلش رو میخوایم بررسی کنیم، یه تعادل صعودی داریم. چرا تعادل ما اینجا صعودی هستش در حقیقت؟ چون اگر مشاهده کنید خب قیمت بالای تنکانسن و بعدش کیجنسن زیر تنکانسن و اینا بالای ابر قرار دارن. پس این روند صعودی و تعادل ما هم صعودی. حالا محدوده‌ای که این تغییر فاز انجام میشه و این تغییر روند از نزولی به صعودی انجام میشه رو ما این محدوده رو یا این نقطه رو میتونیم به عنوان تعادل در نظر بگیریم. خب این نقطه وقتی دقت میکنیم میبینیم این سطح ولید ما که اینجا قیمت اومده بهش واکنش نشون داده و در این نقطه در حقیقت از حالت نزول به صعود یا از روند نزولی به نزولی تغییر فاز دادیم، ما اینجا میتونیم به عنوان یک سطح تعادلی، یعنی سطح ولیدمون رو که تایم بالا هستش، به عنوان این سطح تعادلی حتی در نظر بگیریم. پس تعادل در یک تعریف جامع میشه همون محدوده هایی که ما انتظار داریم قیمت از اونجا برگشت، ریورس و حتی تغییر روند انجام بشه. خب ما از سطوح ولیدمون همین انتظار رو داریم. سطوح ولید ما در برخوردهای اول و دوم میتونه برای ما برگشت، ریورس و تغییر روند داشته باشه. پس ما میتونیم در یک تعریف کلی و جامع سطوح ولید رو به عنوان سطوح تعادلی در نظر بگیریم. خب شما در ایچی حالا کلاسیک اینطوری بگیم یا در سطح بندی کلاسیک می اومدید برای سطح بندی یا لول بندی هر جا که ما دره و کومو داشتیم و هر جا که حالا فلت های کیجن و اسپن بی داشتیم یا حتی قله و درهای چیک و اسپن هم در نظر می گرفتیم و می اومدیم خط می کشیدیم از اینا و بعدش که مشاهده می کردیم می دیدیم که کل صفحه ما تشکیل شده از خطوط و بسیار شلوغ و آشفته است و ما نمیدونیم کدام سطح برای ما سطح معتبر و ولیده. وقتی ما میایم با استراتژی سطوح ولید سطح بندی انجام میدیم، در حقیقت یک حالت کاربردی و قابل تریدی داریم انجام میدیم، چون وقتی سطح برای ما ولید میشه ما میدونیم که قیمت میاد به اون سطح در برخورد اول واکنش نشون میده. هم سطوح چارت ما خلوت میشه روی چارت که خیلی خطوط زیاد نیستن و نزدیک به هم نیستن که ما دچار اشتباه بشیم در حقیقت روی چارت. هم میدونیم این سطح برای ما معتبره، ولیده و در برخوردی که قیمت میتونه بیاد به این سطح ولید انجام بشه میتونیم در برخوردهای اول و حتی دوم شاهد برگشت باشیم از این سطوح ولید. خب مشاهده میکنید وقتی ما سطوح ولید رو در حقیقت رسم میکنیم، این سطوح ولید در بعضی مواقع میفته روی فلت های کیجن و اسپن بی ما، یعنی سطح ولید ما هم راستا میشه با فلت های کیجن و اسپن بی ما. اینجا مشاهده کنید با یه تقریب خوب ما میتونیم بگیم که این سطح ولید ما افتاده رو فلت کیجن و اسپن بی ما. خب ما در سطح بندی کلاسیک می اومدیم هر جا فلت داشتیم، حالا فلت های بالای نوکندل با یه تقریب خوب می اومدیم اونا رو سطح می کشیدیم و می گفتیم ممکنه قیمت بیاد به اینا واکنش نشون بده و قیمت هم می اومد به بعضی از این فلت های کیجن اسپن بی واکنش نشون میداد، به بعضی هم نمیداد. خب اینجا وقتی که با سطح ولید ما میفته روی فلت کیجن و اسپن بی ما، در حقیقت به اون فلت کیجن و اسپن بی اعتبار میده،
یعنی دیگه ما میدونیم وقتی قیمت برسه به اون فلت کیجن و اسپن بی احتمال برگشت و ریورس از اون محدوده یا اون نقطه بسیار بالاه. ولی وقتی که سطوح ولیدا نداشته باشیم و ما هر جا فلت داشتیم خط بندازیم، ممکنه قیمت بیاد به سری سطوح و فلت های ما، فلت های کیجن و اسپن بی ما واکنش نشون بده، به سریشون هم واکنش نشون نده. ولی وقتی که سطح ولید میاد اون فلت رو تایید میکنه، یعنی میفته روی اون فلت، یعنی دیگه اون فلت معتبره و قیمت بیاد به اون سطح برسه، احتمال ریورس و برگشت بسیار بالاست. پس اینجا در حقیقت سطوح ولید ما تایید کننده بعضی از فلت های کیجن و اسپن بی ما هستن، مخصوصا فلت هایی که همراستا می شدن، اینا با هم می گفتیم اعتبار بالا دارن. وقتی که اسپن بی میفته روی این فلت ها، یعنی اون فلت رو دیگه اعتبار بهش میده، معتبرش میکنه که وقتی قیمت بیاد برسه به اون سطح، احتمال برگشت برای ما بسیار بالاست. پس ما میتونیم در یک تعریف کلی، در یک تعریف جامع بگیم که سطوح ولید ما همون سطوح تعادلی ما هستن که وقتی قیمت میاد به این سطوح برخورد میکنه ما شاهد ریورس و برگشت هستیم. مشاهده میکنید روی چارت خیلی از این سطوح ولید ما در حقیقت همون سطوح پیوتی پرایسی ما هستن. ما در پرایس اکشن در ابتدا میایم این سطوح رو حالا به عنوان عرض تقاضا، حمایت، مقاومت مشخص میکنیم. خب در پرایس برای خیلی از دوستان شاید راحت نباشه، سخت باشه که دقیقاً سطوحی رو که میتونیم برگشت ازش انجام بشه و مشخص کنیم. یعنی بر فرض مثال ممکنه بعضی از شادوها باشن، ما اونجا سطح پیوتی نباشه ولی بعضی از شادوها باشن. ولی وقتی که میایم با سطوح ولید و چرخش اسپن بی سطوح ولید رو مشخص میکنیم، میبینیم که اکثر سطوح ولید ما میفته رو نقاط پیوتی چرخشی پرایسی ما و این اعتبار و دقت سطوح ولید رو برای ما مشخص میکنه، دوچندانش میکنه. پس ما میتونیم از سطوح ولید به عنوان سطوح تعادلی نام ببریم که وقتی قیمت به این سطوح میرسه ما شاهد برگشت و ریورس باشیم این سطوح. خب اینجا دوستان مشاهده کنن این قسمت از چارتو. خب اینجا کیجنسن ما چرخیده، تنکانسن ما چرخیده، کیجنسن چرخیده با یک در حقیقت چرخش فاصله زمانی کم، اسپن بی ما هم چرخیده و این حرکت تنکانسن، کیجنسن و سویچ کومور اومده تایید کرده. تا موقعی که اسپن بی ما نچرخه ما در حقیقت سطحمون ولید نمیشه. وقتی که اسپن بی ما چرخید و سطح ما ولید شد اون بالا، این سطح برای ما میشه یک سطح تعادلی. چرا؟ چون اگه دقت کنید اینجا ما روندمون صعودی بوده، یک روند صعودی داشتیم اینجا. وقتی رسیده به این سطح ولید که سطح تعادلی ما هم هستش، یک روند نزولی شکل گرفته. پس سطوح ولید ما در یک تعریف کلی و جامع به عنوان سطوح تعادلی در نظر گرفته میشه. خب پایین‌تر که میایم بررسی میکنیم باز میبینیم بله اینجا سطح ولید تایم پایین ما افتاده دقیقاً روی فلت اسپن بی و فلت کیجنسن ما. خب این فلت برای ما اعتبار پیدا میکنه وقتی که اسپن بی میاد اینو تایید میکنه. وقتی که اسپن بی میاد اینو تایید میکنه این فلت برای ما اعتبار پیدا میکنه و در برگشت که قیمت میاد به این سطح برخورد میکنه، احتمال برگشت این سطح و واکنش به این سطح برای ما بیشتر میشه. خب اینجا باز به همین شکل دوستان دقت کنید، ما یک حالت رنجی داشتیم توی این منطقه، این حالت رنجی بوده اینجا که اینجا میتونیم بگیم یه محدوده ما تعادلی داشتیم، یعنی دقیقاً محدوده رنج ما میتونه محدوده چی باشه؟ تعادلی باشه، تا وقتی که اسپن بی این حرکت رو تایید نکنه، یعنی اسپن بی نیاد های 52 دوره بالاتری بزنه، این رنج ادامه داشته و وقتی که اسپن بی ما اومده های 52 بالاتری زده و باکس 52 در حقیقت شکسته شده، از این رنج خارج شدیم و
یک روند شکل گرفته، در حقیقت تعادل ما صعودی شده. خب اینجایی که ما روند نداریم میتونیم به عنوان رنج یا محدوده تعادلی در نظر بگیریم. پس محدوده رنج ما میتونن یه محدوده چی باشن؟ محدوده تعادلی باشن، چون ما اونجا روند نداریم. جایی که ما روند داریم تعادل داریم، یا تعادلمون صعودیه یا نزولی، چون یا روندمون صعودی هست یا روندمون نزولی. جایی که ما رنج داریم روند نداریم اونجا محدوده تعادلی ما هستش، یعنی یک محدوده صفر تعادلی ما هست. چرا؟ چون روند نداریم، فعلا مشخص نیست، پس تعادل هم نداریم فعلا. یعنی محدوده صفر تعادلی ما داره تصمیم میگیره که ما روندمون به کدام سمت شکل بگیره، بیاد اینجا اسپن بی های 52 بزنه که برگردیم به سمت پایین که اینجا رنجمون باز میشه محدوده تعادلی، یا باز اینجا اسپن بی های 52 بزنه این رنج رو بشکنه که باز این رنج همون بازم فرق نمیکنه، میشه محدوده تعادلی. پس ما محدوده های رنج رو میتونیم به عنوان محدوده های چی در نظر بگیریم؟ محدوده های تعادلی. خب تو این محدوده های رنج ما چی داریم؟ سطوح ولید داریم. بازم در یک تعریف جامع و کلی میرسیم به این نکته که سطوح ولید ما میتونن همون سطوح تعادلی ما باشن، چون اگه دقت کنید در این محدوده رنج ما چی داشتیم؟ سطح تعادلی داشتیم. خب محدوده رنج ما شکسته، حرکت کردیم به سمت چی؟ بالا. روند صعودی شده، تعادل ما صعودی شده. خب رسیدیم به اون قسمت سطح ولید بالاتر. خب اینجا باز دوباره وارد یک محدوده چی شدیم دوستان؟ یه محدوده رنج شدیم. اینجا نکنید، یک محدوده سایدوی را رنج شدیم اینجا. خب این محدوده رنج ما همون محدوده چی میشه؟ همون محدوده تعادلی ما میشه. خب تو محدوده رنج و محدوده تعادلی ما چی داریم؟ ما سطوح ولید داریم دیگه، سطح ولید داریم. پس میتونیم در یک تعریف کلی بگیم که سطوح ولید ما همون سطوح تعادلی ما هستن. ما اینجا روندمون صعودی بوده این قسمت، پس تعادلمون چی هستش؟ تعادلمون به صورت صعودی هستش. وارد یک محدوده رنج شدیم. این محدوده رنج میتونیم به محدوده صفر تعادلی به قول معروف معنیش کنیم یا در نظرش بگیریم. چرا؟ چون اینجا نه روند صعودی داریم نه روند نزولی خاصی داریم، رنج هستش، پس محدوده صفر تعادلی ما میشه. عرض کردیم هر جا روند صعودی یا نزولی باشه تعادل صعودی یا نزولیه. خب این محدوده که رنج شده منتظر هستش که اسپن بی ما بیاد بچرخه، حالا این سطح لوح ولید برای ما بشکنه و این روند ما نزولی بشه. روند ما که نزولی بشه چی ما نزولی میشه؟ تعادل ما نزولی میشه. باز همین منطقه رنج که ما سطح ولید داریم به عنوان محدوده تعادلی یا محدوده صفر تعادلی در نظر گرفته میشه. اصلا محدوده صفر تعادلی یعنی جایی که ما اونجا روند صعودی نزولی نداشته باشیم. پس ما اومدیم یک تعریف جامع و کلی برای تعادل خدمت دوستان ارائه کردیم. گفتیم جایی که روند ما صعودیه تعادل ما میتونه صعودی باشه و جایی که روند ما نزولیه تعادل ما نزولیه. ولی جایی که ما روند نداریم رنج هستش، اون منطقه برای ما میتونه یه منطقه محدوده تعادلی باشه. تو اون محدوده رنج یا تعادلی خب ما سطوح ولید رو داریم، پس میتونیم در یک حالت تعریف جامع و کلی بگیم که سطوح ولید برای ما در حقیقت سطوح تعادلی هستن. چرا؟ چون ما وقتی به سطوح ولید برخورد میکنیم قیمت ریورس داره دیگه از اون سطوح. در برخوردهای اول ما شاهد ریورس و برگشت هستیم از اون سطوح تعادلیمون. در نتیجه از سطوح ولیدمون در نتیجه سطوح ولید ما میتونه همون سطوح تعادلی برای ما باشه. خب بریم در تایم بالاتر که این سطوح هم در تایم بالاتر مشخص کنیم. سطوح تعادلی رو در مثالهایی که در تایم بالاتر خدمت دوستان عیان میشه اونا رو مشخص کنیم. خب اینجا دوستان دقت کنید، در تایم بالا هستیم، تایم 4 ساعته، تایم روند. خب این قسمت روند ما نزولی بوده، تعادل ما نزولی هستش، میرسه به یه سطح ولیدی، به یه سطح تعادلی یا سطح ولیدی یا یه سطح تعادلی صفری و اینجا شاهد ریورس و برگشت هستیم و تغییر روند و روند ما صعودی میشه.
در نتیجه این سطح ولید برای ما میشه یک سطح تعادلی. چرا؟ چون باعث تغییر فاز، تغییر روند، برگشت و ریورس شده. خب بریم مثالای دیگه از این دست. خب جایی که اینجا مثال خوبی هستش. ببین دوستان، سطح ولید ما دقیقاً افتاده روی فلت کیجن و اسمن بی. پس به این فلت کیجن و اسمن بی اعتبار داده. عرض کردیم گفتیم هر جا که ما فلت اسمن بی و کیجن داشته باشیم، اگه بخوایم خط بندازیم در حالت ایچی کلاسیک، ممکنه قیمت به همه اون فلت ها واکنش نشون نده. ولی وقتی که سطح ولید ما دقیقاً میفته روی فلت های کیجن و اسمن بی، ما به اون فلت کیجن و اسمن بی اعتبار میده. یعنی دیگه وقتی قیمت میاد برخورد میکنه به اون فلت کیجن و اسمن بی، احتمال ریورس و برگشت از اون سطح بسیار بالا هستش. پس ما سطوح ولیدمون میتونه اعتبار بده به فلت های کیجن و اسمن بی ما. خب اینجا باز به همین شکل ما یه حالت رنج داشتیم. تو حالت رنج اون سطح ولید داشتیم که بعدش که اسپن بی میاد های 50 دوره ما رو میزنه، یک روند شکل میگیره. یعنی از حالت رنج خارج میشه این قسمت از حالت رنج ما خارج میشیم و با شکسته شدن های 52 دوره و چرخش اسمن بی به سمت بالا، ما از حالت رنج خارج میشیم و یک روند صعودی شکل میگیره. خب این محدوده رنج ما میشه محدوده تعادلی ما. خب تو محدوده تعادلی ما سطوح ولید داریم دیگه، پس در حقیقت سطوح ولید ما میشه سطح تعادلی ما. تعادل تعریفش با سطوح ولید دوستان بسیار میتونه کاربردی و راحت باشه، ولی وقتی ما میایم هر جا که برگشت داریم و به عنوان تعادل در نظر میگیریم، ممکنه این تعاریف یه تعاریف متفاوت‌تر و گسترده تری بشه در حقیقت. چون ما در حقیقت وقتی میایم با سطوح ولید تاییدیه برگشت میگیریم، مشخصه اونجا چون برگشت داشتیم، ریورس داشتیم، تغییر روند داشتیم، سطح تعادلی ما هم هستش. حالا میتونه اونجا فلت کیجن اسمن بی باشه، میتونه حالت قله دره باشه. ما اونجا رو دیگه سطح ولید در نظر گرفتیم با چرخش اسمن بی. ولی وقتی برگشت ازش شاهد برگشت و ریورس هستیم، اون سطح تعادلی میتونیم به سطح ولید رو میتونیم به عنوان سطح تعادلی در نظر بگیریم. پس ما سطوح ولید اصلیمون که برگشت‌های اصلی ازش انجام میشه و میتونیم به عنوان سطح چی در نظر بگیریم؟ به عنوان سطح تعادلی در نظر بگیریم. ما در حالت کلاسیک می اومدیم کلی خطوط مینداختیم برای سطح بندی و لول بندی. دوستان می اومدیم از قله ها و درهای کمون، نمیدونم از ارزم به حضور شما از جایی که فلت های کیجن و اسپن بی هستش، حتی فلت ها و قله ها و درهای چیکو اسپن، اون کلی خط میکشیدیم و اون 4 تا به قول معروف بسیار شلوغ میکردیم و نمیدونستیم کدوم سطوح برای ما ولیده. ولی وقتی با استراتژی سطوح ولید میایم لول بندی و سطح بندی انجام میدیم، هم چارتمون واضح و شفاف و مشخص هستش، هم میدونیم دقیقاً قیمت دیگه میاد به این سطوح ولید واکنش نشون میده. چون این سطوح ولید با چرخش اسپن بی و هایولو 50 دوره به دست اومده و یک سطح معتبری هستش. در برخوردهای اول و دوم ما شاهد برگشت و ریورس از این سطوح هستیم. یعنی یه جورایی میخوام خدمت دوستان عرض کنم که ما در استراتژی سطوح ولید به سمت قطعیت رفتیم. یعنی به قطعیت داریم نزدیک میشیم که میدونیم دیگه این سطح ولیده برای ما و وقتی قیمت بیاد بهش بر بخوره، به شرطی که با تنکانسن شکسته نشه. تنکانسن بالای سطح ولید یا زیر سطح ولید به چرخه، ما انتظار ریورس و برگشت داریم که معمولا در برخوردهای اول ما ریورس برگشت رو داریم از سطوح ولید، مگه دیگه مومنتوم ما قوی باشه که در برخوردهای اول هم تنکانسن بیا سطح ما رو
معتبر بشکنه و اون شکست برای ما معتبر بشه. خب اینجا با سطح ولید تایم بالا ما هستش که دقیقا افتاده روی فلت اسپن بی و کیجن ما دقیقا این فلت رو بهش اعتبار داده. یعنی ما اگه می اومدیم از کردم خدمت دوستان، ما اگه می اومدیم معمولی هر جا فلت داریم، فلت کیجن اسپن بی داریم، خط بکشیم، ممکنه قیمت به خیلی از فلت ها واکنش نشون نمیداد. سطح بندی ها کلاسیک رو خدمتتون عرض می‌کنم چه کلاسیک. ولی وقتی که سطوح ولید میاد این فلت ها رو برای ما تایید میکنه، فلت های کیجن اسپن بی رو تایید میکنه، ما دیگه میدونیم این فلت معتبر شده. این فلت با اسپن بی برای ما معتبر شد و در برخورد کندل بش ما میتونیم شاهد برگشت باشیم. مشاهده میکنیم این سطحی که سطح ولید داریم و افتاده روی فلت اسپن بی و کیجن ما دقیقا سطح 49 کای ما هستش که میتونه بیت کوین بیاد این سطح و برگشت بزنه از این سطح. این یعنی معتبر بودن این فلت رو با سطح ولید اینجا مشخص میشه که فلت ما با سطح ولید تایید میشه، معتبر میشه. در حقیقت دیگه نیاز نیست ما هر جا فلت داریم یا فلت های بالای 9 کنده حالا داریم بیایم اینجا خط بکشیم. اینجا میشه جنگلی از خطوط، چون ما فلت های اسپن بی رو اینجا فراوان داریم. ولی وقتی بیایم هر جا فلت داریم خط بکشیم ممکنه قیمت بیاد به هر کدوم از اینا واکنش نشون بده یا نده. ولی اینجا دیگه مطمئن دقیقاً میاد به سطح ولید توی این نقطه واکنش میشه، نشون داده میشه. دیگه ما میتونیم با دقت تیپیمون رو بذاریم و یک ریسک به ریوارد خیلی قابل قبول و خوبی داشته باشیم. خب بریم مثالای دیگر رو ببینیم. میتونیم خدمت دوستان از این سطوح تعادلی که جایی که رنج بوده و در حقیقت بعدش ما تغییر روند یا تغییر فاز رو داشتیم خدمت دوستان اشاره کنیم. خب اینجا نگاه کنید دوستان، اینجا مثال خوبی هستش. یک محدوده ما رنجی داشتیم، حالا میشه بگیم یه محدوده اینجا رنجی داشتیم و اینجا ما یه محدوده رنجی داشتیم و وقتی که اسپن بی این حرکت رو تایید کرده و های 52 رو زده شاید یه تشکیل روندی بودیم. این محدوده رنج ما میتونه یه محدوده تعادلی باشه. تو این محدوده تعادلی چی داریم؟ سطوح ولید رو داریم که در حقیقت سطوح ولید ما میتونن سطوح تعادلی برای ما باشن. خب امیدوارم این جلسه برای دوستان مفید باشه. حتما تمرین تکرار رو دوستان داشته باشن و با بررسی روی چارت میتونن جایی که ما سطح ولید داریم همون سطوح تعادلیمون رو مشخص کنن. خب ما سعی میکنیم در جلسات آینده با بیان نکات و جزئیات این استراتژیمون رو بهینه تر کنیم، کامل تر کنیم. گرچه در این جلسه هفتم هستیم نکات خیلی خوب و مفیدی اضافه کردیم به استراتژی و میتونیم بگیم کاملش کردیم، در حقیقت بهینه کردیم استراتژیمون رو. خب تا جلسه بعد دوستانو به خدای بزرگ میسپارم.